دوستای عزیزم، امیدوارم که مثل همیشه حالتون خوب باشه. من مرتضی هستم و امروز قراره با هم گردش شبانه‌ای داشته باشیم در شهر عروس گیلان، یعنی لاهیجان. امروز پنجشنبه 14 دی ماه و ساعت حدود 7 غروبه. به جرئت میتونم بگم این ولاگ کامل ترین ولاگ گشت شبانه در شهر لاهیجان. این ولاگ از میدان فیض لاهیجان شروع و به سمت میدان شهدا حرکت خواهیم کرد. سپس به سمت کوچه بر و میدان چهار پادشاه قدم میزنیم و در باغ ملی و بازار روز لاهیجان هم گشتی خواهیم داشت. در انتهای ولاگ ما به معروف ترین کتلت فروشی لاهیجان یعنی کتلت فروشی کبیر هم سر میزنیم. اگه تا حالا کتلت های لاهیجان رو امتحان نکردین بهتون پیشنهاد میکنن حتما امتحان کنید. کتلت های خوشمزه با نون بربری. خب یه توضیح هم در مورد شهر لاهیجان بگیم. لاهیجان عروس شهرهای گیلانه و همه اونو با شیطانکوه، استخر و بام سبزش میشناسن. لاهیجان بعد از رشت و انزلی پر جمعیت ترین شهر استان گیلانه و در ایام تعطیلات نوروز میتو گفت شلوغ ترین شهر استان گیلان هم هست. این شهر در 40 کیلومتری مرکز استان یعنی رشت و در همسایگی شهرهای لنگرود، آستانه اشرفیه و سیاکل قرار داره. لغات این شهر چای، کلوچه، کوکی، برنج و مرکبات. جاهای دیدنی لاهیجان به اطراف شیطانکوه و استخرش ختم نمیشه. جاهای زیبای دیگری مانند تالاب سوستان، تالاب سوختگو، مقبره شیخ زاید، مقبره کاشف السلطنه و موزه چای، بازار آذریه، بازار روز، پل خشتی، مزرعه قوها، محله قدیمی گاونه و بسیاری از جاهای دیگه که ما قبلا ولاگشون رو در کانال قرار دادیم و لینک پلیلیست مربوط به شهر لاهیجان رو در قسمت توضیحات این ویدیو براتون میذارم. شهر لاهیجان شهر همیشه بیدار و در تمام طول شبانه روز در اطراف استخر جمعیت در حال قدم زدن و صحبت کردن و بسیاری فسفودها و آب میوه فروشی ها هم در اطراف اون بازن. زندگی در شهر لاهیجان یه موهبت بزرگی. خب بیشتر از این صحبت نکنیم و شما رو به دیدن این ولاگ دعوت میکنم. خواهشاً با لایک ها و کامنتاتون ما رو در مسیر بهتر شدن حمایت کنید و برامون بنویسید که دوست دارید از کجای گیلان زیبا براتون ولاگ تهیه کنیم. در ضمن در روزهای یک شنبه، سه شنبه و پنج شنبه هر هفته در این کانال ولاگ جدید قرار داده میشه. امیدوارم که از این گردش لذت ببرید.
حواسه بخاری رو بیا گل بخاری بالا کنی کاسه بخاری رو کی جدی
بذار یه پایینی هست قبول کن. باشه.